سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس بازی فاندیشن متروپولیس در خدمت شما هستم. این بازی در سال 2024 عرضه شده و طراح اون رو همه شما به خوبی میشناسید، آقای امرسون ماتسوچی که سگانه سنچری رو طراحی کرده. تصویرسازی بازی همینطور توسط جوی شاکروس انجام شده و در لحظه‌ای که ویدیو ضبط میشه رنک اوورال 2133 رو داره. امتیاز 7.7 و سختی 1.92 از 5. این بازی در واقع نسخه ارزان قیمت بازی فاندیشن آف روم هست که یک کمپین کیک استارتری $1,000,000 رو داشته. اگر در مورد موضوع بازی بخوام با شما صحبت کنم، قراره یک شهر جدید ساخته بشه. زمین‌های خالی بسیاری هست که شما باید اون زمین‌ها رو بخرید و در اونها ساختمون بسازید. هر چقدر ساختمان‌ها بزرگتر و مجلل‌تر باشن، شما امتیاز بیشتری میگیرید. در نهایت باید دید کدوم یکی از بازیکن‌ها بهترین معمار شهر خواهد بود. بریم ببینیم تو باکس بازی چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. بریم ببینیم که در داخل باکس بازی فاندیشن آف متروپولیس چه خبره. قبلش من باکس رو به شما نشون بدم. در روی باکس این نقش رو داریم. در قسمت بالا چیز خیلی عجیب غریبی نیست. در قسمت سمت چپ باکس، قسمت سمت راست باکس و پایین باکس که همونطور که می‌بینید خیلی اتفاق هیجان انگیز نیفتاده. این هم پشت باکس هست که یک در واقع نمایی از چیدمان بازی هست. بازی 2 تا 4 نفره هست برای افراد بالای 14 سال و طبق چیزی که اینجا نوشته 60 دقیقه هم زمان لازم هست. خب بریم باکس رو باز کنیم ببینیم که چه قطعاتی داخلش هست و کیفیت قطعات به چه صورتیه. خب باکس ظاهرا خیلی دردسری نداره در باز شدن و به راحتی باز میشه. بسیار خوب. خب این 2 تا قسمت در واقع 3 تا قسمت، این نقش وسط و این 2 تا لوگویی که در اینجا هست یوبی خورده که خب جذاب بوده. خب توی باکس قاعدتا چیزی نیست. میرسیم به دفترچه بازی. دفترچه خیلی خلاصه‌ای هست. بازی خیلی سختی نیست. گیم پلی بازی تقریبا 90% با فاندیشن آف روم یکی هست. یک اختلافات خیلی جزئی داره و همونطور که گفتم در واقع نسخه ارزان قیمت همون بازی هست. خیلی رول بوک کوتاه و کم حجمیه. خب یک پکی ما اینجا داریم که در واقع پک کاردبورد ها هست که این کار خوبیه که این پک میشه. اینو فعلا میذاریم کنار. در زیر بازی در زیر در واقع این پک یک اینزرتی داریم و از جایی که من از اینزرت خیلی استقبال میکنم، منتها اینزرت خیلی ظاهرا سفت و محکمی است که من ترجیح میدم کل اینزرت رو بیارم. خب این هم باکس زیر و بریم سراغ این اینزرت که به نظر خیلی هم محکم میاد و خیلی هم سخت باز میشه درش. و خب درب خوبی داره. یک دسته دیگه در واقع اینجا پک شده داریم که همونطور گفتم بسیار کار خوبیه که این پک میشه. یک بورد اینجا داریم به این ترتیب. پشت بورد یک بافت خیلی خیلی جذابی داره. بورد صحافی نشده و ضخامت معقول و منطقی همیشگی بورد رو داره، نه خیلی ضخیم نه خیلی نازک، ولی کیفیت خوبی داره. یه خودم بیام نزدیکتر. یک بورد فکر کنم امتیاز شماری و پاپولیشن داریم اینجا، در واقع پرستیژ و پاپولیشن. 2 لایه هست، کیفیت فوق العاده خوبی داره. به نسبت قیمت این بازی میتونم بگم که کیفیت خیلی خیلی خوبی داره تا اینجا حداقل. و بورد اصلی بازی که من به شما نشون بدم. بورد اصلی صحافی هست و 2 رو. این یک طرف بورد هست و این هم طرف دیگه. به نظر چرا یک طرف ظاهرا بزرگتر هست، احتمالاً برای 3 و 4 نفره
و یک طرف مربوط میشه به 2 نفره یا شاید در واقع طول مدت بازی متفاوت باشه. یک طرف طولانی تر، یک طرف در واقع سریع تر. کیفیت این بورد ها تا الان اینجا خیلی عالی بوده. میرسیم به این اینزرت خیلی جالب، 2 بخشیه، یک درب دیگه داره. یک سری کیوب بنفش رنگ اینجا داریم. یک سری توکن سبز رنگ به صورت تقریبا مربعی که 2 زلش خود خمیده است. توکن های چوبی 6 زلی رو داریم اینجا. رنگ‌آمیزی خیلی خوبی دارن، ضخامت بسیار خوبی دارن همه اینها. باز همین رو دوست دارم تاکید کنم که با توجه به قیمت بازی محصول خیلی با کیفیتی است. و توکن های زرد رنگ. برای هر رنگ بازیکن ها 2 تا کیوب اینجا داریم که این 2 تا کیوب احتمالاً داخل این خانه ها قرار می گیرن، یکی برای پاپولیشن و یکی برای پرستیژ. کیفیت بسیار عالیه. 2 دسته کارت اینجا داریم که من این رو بذارم کنار. این دسته کارت ها رو باز کنیم ببینیم که چه چیزی داخلشون هست، به چه صورتیه و کیفیتشون چطور. خب کارت ها کیفیت خیلی خیلی خوبی دارن، ضخامت خیلی خوبی دارن، حالت براق دارن. البته سلفون براق بعید میدونم ولی حالت براق دارن. پشت همگی اینها همین نقش رو داره و در این سمت قاعدتا خانه هایی که در روی نقشه وجود داره هست، از A1 تا A9 و B1 تا B9 و همینطور تا انتها. همه نقوش یکی هست، فقط در واقع شماره های خانه ها اینجا قید شده که همونطور که میبینید اینجا زده که مثلا E8 برای بالای 3 تا پلیر هست و E9 برای 4 تا پلیر. احتمالاً بقیه اینها هم همین حالت رو باید داشته باشه. بله D8 3 نفر به بالا و D9 برای بازی 4 نفر. جنس کارت خیلی عالیه. امیدوارم در مورد اسلیپ هم مشکلی نداشته باشه که بعید میدونم، چون 3 تا جای کارت وجود داره توی اینزرت و به نظر نمیرسه که از این نظر مشکلی داشته باشه. این هم مجددا حالا غیر از این 4 تا که برمیگردیم بهشون همون نقش رو دارن و خانه های F، G، H و I رو شامل میشن. پس در واقع میشه گفت که یک دسته کارت شامل همه این قطعات هست، از A1 تا I9 یا از A1 تا I9 و این 4 تا به نحوی میشه گفت پلیر اید که آیکون گاید هست که چه توضیحاتی برای هر کدوم از آیکون ها لازم هست اینجا نوشته شده و در پشتش هم ترن گاید هست که شما در نوبتتون چه کار میتونید انجام بدید. خیلی عالی و همه چیز با کیفیت خیلی خیلی خوب. خب بریم سراغ پلی بورد ها. من میتونم بگم که اصلا انتظار همچین کیفیتی رو در این بازی نداشتم. این بازی میتونم بگم خیلی کیفیت بالاتر از حدی بود که من تصور میکردم. خب من اگر بتونم این رو باز بکنم که خب پلی بورد ها برای هر بازیکن 2 لایه هست، همونطور که ممکنه اینجا مشخص باشه و کیفیت خیلی خیلی خوبی داره. پشت همه اینها همون بافتی رو که پشت بورد اولیه بود اینجا هم داره، در رنگ زرد، بنفش، میشه گفت فیروزه‌ای و قرمز. خیلی کیفیت خوب، ضخامت خیلی عالی، همونطور که گفتم 2 لایه هست و عالیه واقعا.
بریم سراغ این بسته دیگری که در واقع توکن ها هست. پانچ برده هست که باید پانچ بشه و توکن هایی که باید در جای خودشون قرار بگیره. خب اولین پانچ بردی که اینجا هست شامل سکه های بازی هست که در پشت و رو یک نقش رو داره و توکن فرست پلیر. یکیش رو اگر بخوایم پانچ کنیم همونطور که میتونید ببینید ضخامت خیلی خوبی داره و خیلی استاندارد هست. توکن وسط به راحتی پانچ میشه. 4 تا کاردبورد دیگه هست که در واقع ساختمان هایی است که برای هر کدوم از پلیرها مورد استفاده قرار میگیره. رنگ ها ثابته. این بورد ها در واقع مقدار ضخیم‌تر از بورد قبلی هست. اگر که بتونید این اختلاف ضخامت رو اینجا ببینید، بسیار بسیار تایل ضخیم و عالی هست و مثلا اگر این رو من در این خونه قرار بدم خیلی راحت در جای خودش قرار میگیره بدون هیچ مشکلی و من به راحتی میتونم از این قسمت این رو بردارم. اگر بخوام صادق باشم واقعیتیه که من رو شگفت زده کرد. این کیفیت بسیار بسیار کیفیت عالی داره و خیلی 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 خوبه. خب بریم من مثل همیشه کارت ها رو اسلیپ کنم، توکن ها رو پانچ کنم، در ارگانایزر خودش بذارم، بیایم و جعبه ارگانایزر رو با هم ببینیم. بورد گیم باکس. من توکن ها رو پانچ کردم و کارت ها رو هم اسلیپ کردم، در جای خودشون قرار دارم همه رو، چه توکن های چوبی چه توکن های پانچ بورد. تا اینجا همه چیز خوبه ولی یک مشکلی وجود داره، اونم اینه که وقتی همه چیز رو داخل باکس میگذاریم و باکس رو به صورت در واقع عمودی توی شلف قرار میدید و بعد برای بار بعدی میارید بیرون، یه مقداری به هم ریختگی در توکن ها پیش میاد که البته کارش نمیشه کرد، ولی با این حال همچنان از دید من ارگانایزر خیلی مطلوبی داره. این در واقع درب بخش اول سر جای خودش به این ترتیب قرار میگیره و هیچ مشکلی هم نداره. برد اصلی بازی میاد تو جای خودش. این برد دوم که مربوط به پرستیج و پاپولیشن هست روی اون قرار میگیره مجددا در جای خودش خیلی راحت و برد سوم هم همینطور در جای خودش. توکن های پانچی همه میان در جای خودشون. در واقع شما بازی رو با این صفحه شخصی شروع میکنید که هر کدوم از این ساختمان ها در جای خودش قرار گرفتن. شما از برد خودتون این ساختمان ها رو برمیدارید طبق شرایطی و در برد اصلی میگذارید. اینها هم خیلی خوب در جای خودشون قرار میگیرن، منتها یک درب دومی هست که میاد و همه اینها رو فیکس میکنه. این چند تا برد به این ترتیب اینجا قرار میگیرن و در نهایت این درب میاد و در جای خودش قرار میگیره و همه این قطعات رو در واقع رو هم دیگه فیکس میکنه به این ترتیب. همه چیز جای خودش هست، هیچ چیزی تکون نمیخوره و از این نظر عالیه. این هم دفترچه بازی و در نهایت درب باکس فاندیشن آف متروپولیس که به این ترتیب بسته میشه. از دید من این بازی با توجه به قیمتش و کامپوننتی که داره و همینطور حتی گیم پلی بسیار ارزش خرید داره و توصیه میکنم که این بازی رو یا تهیه کنید یا یک بار تستش کنید. مثل همیشه اگر نظری داشتید در کامنت ها با ما در میون بگذارید و خوب باشید. امروز با آنباکس بازی فاندیشن آف متروپولیس لیز میخوره و طراح اون رو همه شما به خوبی میشناسید، آقای امرسون ساتسوچی. آقای امرالد. امرالد کیه؟ چرا اینجوری میکنی؟ امرسون ماتسوچی امرالد دیگه. از کجا آوردی؟ سنگ اون